رشته کوه زاگرس مهد تمدن‌های بزرگی مانند بین النهرین و ایلام بوده و تنوع قومی و زبانی رایج در اون نشون از مهاجرت‌های گوناگون سیاسی و اجتماعی در طول تاریخ داره. گذر زاگرس از شمال بندرعباس تا ناحیه کردستان در طول 1350 کیلومتر امتداد داره. در مریوان این گسل وارد خاک عراق میشه و دوباره به ناحیه سردشت میرسه و از سردشت وارد خاک ترکیه میشه. استان فارس استانی با سابقه تاریخی بسیار، یکی از استان‌هایی که بخشی از زاگرس و جاذبه‌های طبیعیش رو در دل خود جای داده و در حقیقت هدف من از سفر به این استان در کنار دیدن اماکن تاریخی بی‌نظیرش، دیدن یکی از جاذبه‌های طبیعی شگفت‌انگیز در نزدیکی فیروزآباد بود که در گذشته میدان جنگ بزرگی بوده، اما امروزه تنها به عنوان یک جاذبه طبیعی و گردشگری با بومسازگانی با ارزش و چشماندازی بی‌نظیر شناخته میشه. جایی به نام تنگ هایغر. برای رسیدن به بهترین چشمانداز تنگ هایغر نیاز به راهنمایی داشتم و در این مسیر چه کسانی بهتر از ترکان قشقایی که ساکنان اصلی این منطقه بودند. تاریخ قشقایی‌های ایران دوست با دفاع از ایران جان در برابر استعمار بریتانیا و زورگویی پهلوی گره خورده و نخستین بانوی شهید انقلاب اسلامی ایران هم در سال 1342 از عشایر همین استان بود. شنیدن تاریخ شفاهی از زبون مردم و اقوام هر منطقه یکی از شیرین‌ترین بخش‌های سفره. آقا لطف‌الله، بیشتر مردم ایران زاگرس رو با لوراش میشناسن، اما من میدونم که اقوام مختلفی توی زاگرس که از کردستان در حقیقت رشته کوههای زاگرس شروع میشه تا میرسه به هرمزگان، اقوام مختلفی زندگی میکنن. تو این بخش از زاگرس که توی استان فارس قرار داره کدوم اقوام زندگی میکنن؟ اقوام بسیار زیادی هستن: لور، کرد، بلوچ، لور بختیاری، لور بوری احمد، بله، لور کوچیک، لور بزرگ، بله، لور کوچیک و بزرگ، و بخش بزرگی از استان فارس را قشقایی‌ها تشکیل که زبانشون ترکی هم و ترکی قشقایی هستن و قشقایی‌ها خدمتی که مردمان جنگجو با سخاوت و مهمان پرست، واقعا مهمان خیلی دوست دارم، وطن پرستی هستن. دقیقاً همینطوره. یکی از جذاب‌ترین چیزهایی که من بین قشقایی‌ها می‌بینم و من هر وقت توی طبیعت نزدیک به یک سیاه‌چادری شدم که قشقایی‌ها توش عروسی داشتن، همیشه پرچم ایران اون بالا داره به اهتزاز در اومده، همیشه هستش توی چادراشون و این خیلی جذابه برای من. خیلی ایران دوستن قشقایی‌ها و به قول آقا لطف‌الله بسیار وطن دوست و وطن پرست هستن. میخوام ببینم اسم هایغر ربطی پیدا میکنه به تاریخ و فرهنگ قشقایی‌ها، اصلا این چه معنی داره؟ چون من هرچی توی زبان فارسی میگردم برای هایغر معنی پیدا نمیکنم. بله، هایغر خدمتت که هستم قبل از که هایغر باشه گلنوچان بوده. گلینوچان؟ گلنوچان یعنی بله، چی؟ یعنی عروس پرتشو.
آها اوچان یعنی پرت شدن به زبان بله. ترکی. مگه عروسی اینجا پرت شده؟ بله عروسی اینجا پرت شده حدوداً شاید چندین سال پیش، شاید 2 قرن پیش. درسته. تا جلوتر عروس و دامادی خدمتت که بعد که عروسی میکنن میومدن، عروس سوار بر اسب بوده و دامادم افسار اسب میکشیده میومده که اسب از شتر، از رمه شتر میترسه. بله. صدای شتری که میومده میترسه و شترها رو که میبینه این از دره پرت میشه پایین و متاسفانه عروس اونجا کشتن میره و اسم دره رو میزنن گلین اوچان. میزنن گلین اوچان. خب آقا لطفا پس اسم قدیمی اینجا گلین اوچان بوده. بله گلین به خاطر اوچان. عروسی که اونجا پرت شده پایین. بله گلین. چرا هایغر چرا؟ خب آقا رضا بهتر از من میدونن. با آقا رضا جون اینجا هایغر چرا بهش میگن؟ آقا جواد بعد از اینکه اون اتفاق میفته و یه عروس توسط این دره کشته میشه که اسم این دره میشه گلین اوچان، یه اتفاق دیگه هم میفته که باعث میشه این اسم این دره تغییر کنه و اونم اینه که تو جنگی که ترکا به کمک رئیس علی دلواری میرن و اونجا با انگلیس‌ها میجنگن و پیروز هم میشن، انگلیس‌ها میان نیروهای پشتیبانیشون از پشت میفرستن که اونا رو غافلگیر کنن و شکست بدن و ترکا میان تو فیروزآباد و جهرم و کازرون مسیرایی که اینا می‌خواستن به بوشهر برسن و میبندن. باشون مبارزه میکنن، تعدادشون کم بوده، تعداد انگلیسی‌ها خیلی زیاد بوده و کاپیتانشون یک کاپیتان انگلیسی به اسم کاپیتان بن آدم قوی بوده تو جنگ و اینا رو اذیت میکنه و ترکا رشادت‌های زیادی میکنن و با تعداد کم جلوی این تعداد زیاد وای میسن تا اینکه میرسن به نزدیکی اینجا که میرسن به ذهنشون یه نقشه میرسه که اینا رو بکشونن توی این تنگ و به واسطه‌ای که توی این دره شناخت داشتن غالب بشن به اون تعداد زیاد و نزدیکی‌های این دره که میرسن دیگه 3 تا برادر بیشتر نمونده بودن، طوفان، دومان و دایان. این 3 تا برادر یه دونه فشنگ هم بیشتر براشون نمونده بوده و چیکار میکنن؟ میان میگن که بهترین راه اینه که ما این یه فشنگ و کاپیتان بنو باش بکشیم تا اون انگلیسی‌های دیگه و گماشته‌های نیشون عقب نشینی کنن و اینا رو میکشونن توی این تنگ و این تنگ بیشتر مواقع مه‌آلود بوده. از شانسشون اون موقع مه‌آلود هم بوده زمستونا مه‌آلود بوده. از شانسشون اون موقع مهی هم پیچیده بود توی این دره و این نیروهای انگلیسی رو میکشونن توی این دره و دایان داوطلب میشه که بره این نیروها رو بکشون نزدیک و اون 2 نفر کمین کنن و فقط کاپیتان بنو بکشن. اون 2 نفر تو مه کمین میکنن و دایان اونا رو به سمتشون میکشونه و نزدیک میشه تا جایی که میرسه که اینا دیگه در تیر رس بودن، فریاد میزنه های غیر، یعنی هی شلیک کنید. پس این های غیری که میگن یعنی که های بکش. های یعنی صدا زدن و غیر یعنی شکستن، یعنی بشکن، از بین ببر یا این معنی رو میده و مه کنار میره و شلیک میکنن و اون کاپیتان بنو میکشن و ارتش انگلیسی عقب نشینی میکنه و به کمک جنوب نمیرن. جنگ جنوب. خب چرا ادامه نمیدن؟ ارتش ادامه نمیده؟ برای اینکه نمیدونسته تعداد اینا چقدره و فرماندهشون هم از دست داده. همشون انگلیسی بودن یا فقط فرمانده انگلیسی؟ فکر میکنم فرمانده فقط انگلیسی بوده و بقیه‌شون گماشته‌های هندیه. و اونا چون فرمانده نداشتن میترسن و برمیگردن. میترسن و عقب. چقدر جالب. پس این هایغری که گفته میشه یعنی که های بزن، از اون زمان برگرفته شده و از اون زمان در حقیقت به جا مونده، از بخشی از تاریخمون به جا مونده که یعنی های بکش یا های بزن یا های شلیک کن. های غیر. خیلی جالبه. من که داشتم با شما صحبت می‌کردم این لباس شما خیلی توجه منو به خودش جلب کرد. این بوتجقه‌ای که این رو هستش در حقیقت نماد همون سرو ایرانیه که همیشه سبز، همیشه برافراشته است و همیشه استقامت داره تو هوای گرم و سرد و طوفانی و برف و کوران. این برگرفته از همونه، درسته؟ بله جواد جان. که تو که لباسای قشقایی همه دارن این رو؟ بله دارن، ولی متاسفانه الان
نمیپوشن. این لباس شال، این آرخالوق هست آرخالوق. و این شاله. بله و اینم ترمایی مال اون زمانی هست که ترم کاری شده. درسته. و این نقشاش ترم کاری شده بله. کاملا. و این شال آرخالوق لباس مجلسی اون زمان بوده که متوجه مثلا شدم. تو عروسی، تو مهمونی که می‌خواستن برن این لباسا رو می‌پوشن که بخشی از هویت ملی ما. من توی تمام تقریبا نقش و نقوشی که تو تمام ایران تو هر قومی هستش، من یک جای این سرو ایرانی رو می‌بینم. دقیقا. و اینم پاپیچ هست. پاپیچی که می‌بندید به پاپیچ پا، برای چی می‌بندن؟ که پاپیچ هم به خاطر محکم بودن و خوابی، ماری، عقربی، یعنی خار و مار نزنه، جفتشون هم میزنن. دقیقاً نزنه. کلاه شما خیلی برای من جالبه. این کلاه فلسفه‌اش چیه؟ چون من اکثر جاها کلاهایی که دیدم رو سرشون میذاشتن و میذارن یه کلاه نمدی گرده. بله. چرا این شبیه به یک تاج تقریبا؟ چرا؟ جواد جان، این کلاه خدمتت که عرض کنم، این کلاه 2 تا تاج داره، تاج شاهنشاهی هست. قبلا این کلاه ما کلاه قاجاری بوده و اینم دید برنو هست که از اینجا که برنو همون تفنگی که برنو اشعه هست. دستشون میگیره. و این زمانی که ناصرخان با محمد شاه دیدار میکنه. ناصرخان کیه؟ ناصرخان قشقایی، پسر بزرگ سولت قشقایی. سولت دوله کیه؟ سولت اشایر، سردار اشایر جنوب بوده، قشقایی بوده. آها، یعنی بزرگ و سردار اشایر قشقایی سولت دوله بوده. سولت دوله بوده. و پسر ایشون ناصرخان. اینا جانی خانی، پسر داراب خان و سهراب خان اینا بودن. بله. بله، در اصل جانی خانی بودن. بله. و ناصر خان زمانی که با محمد شاه کنفرانسی داشته که صحبت میکرده، یه بحثی میشه که به طبع ناصر خان نمیاد، خوش نمیاد. یعنی شاه چیزی بهش میگه شاه میگه که شما با یه شاه مملکت صحبت میکنید، تاجی داره، شما با تاج شاهنشاهی صحبت میکنید. ناصر خان از اونجا که بلند میشه میگه من هر چوپون قشقایی رو اگر بنا به تاج باشه، من هر چوپون قشقایی رو یه تاجی میزنم سرش که بشه شاه. عجب. و میاد منطقه آباده دستور میده که این کلاه رو تاج بزنن، یعنی شبیه به تاجش بکنن. شبیه به تاجش میکنن. چقدر جالبه. یعنی میخواد بگه که در حقیقت هر قشقایی و هر اشایری ارج و قربش به اندازه شاه برای من بوده. و دقیقاً همین که شما میگی. آلوتولا، یعنی خب اون زمانی که این کارو کردن یه شاه برخوری نکرد، گفت اشکال نداره شما تاج بذارید رو سرتون؟ نه اینجورم نبود. تا یه مدتی که خدمتت کردم، شاه دید که واقعا قشقایی‌ها تاج گذاشتن، همه تاج به سر شدن، همه تاج به سر شده. دستور به دولت شاهنشاهی داد که هر جا قشقایی دیدید که کلاه گذاشته، گوش کلاه هم تاج ببرید. عجب. که یه مدت این کلاه تاج میبریدن. چه جالبه. سربازای بله. محمد رضا شاه کلا میبریده. یعنی هر کسی که کلاهش اینجا بود دورش میبریدن که بگن با ساده باشه. بازم باید ساده باشه. ولی قشقایی‌ها زیر بار نرفتن و ادامه شاه رفت دادن. و کلاه موند. بله، شاه رفت و تاج موند. چه جالبه. تاج موند. عجب. کاربرد خاصی که نداره، فقط چرا کاربرد داره. خدمت این کلاه رو وقتی که اینو میشکونی، اینجور میزنی، این جلو سایبون شد و جلو خیلی باحال. نقابی هست جلو آفتاب و نور میگیره که به صورت نزنه، به چشم اذیت نشه. خدمتت کردم. باز این 2 تا تاجی که میخوابونی میاد پایین، خب این برای پوشوندن گوش هست. یعنی اگه سرما و باد بزنه، این چون نمد هم هست، بله، گرمه، کاملا میپوشونه. گرمه. و اگر اینجور هم که میزنن قدیما میگفتن که اگر این یه طرفشو بخوابونی خب این میشه به حساباً کسی که یکیش رحمت خدا رفته، یه عزیزش رحمت خدا رفته. چه جالب. اینو میذارن که طرف مقابل بفهمه که این آقا عزاداره، صاحب عزا هست. یعنی باید احترامشو داشته باشه، هواشو داشته باشه. بله. این فلسفه کلاه هم اینجوری هست. کلاه ناصرخانی که قشقایی استفاده می‌کنه. فقط تو ایران قشقایی استفاده می‌کنه. فقط قشقایی. من جای دیگه ندیدم. درست. مخصوص قشقایی است و مرحوم ناصرخان قشقایی این طرح داده. خیلی جذابه. قشقایی کلاه